بتونیم توی مسیر کنکور موفق عمل کنیم و به نتایج خوبی برسیم، باید یه سری نکات و تکنیک ها رو بلد باشیم. توی این ویدیو سعی می‌کنم تمام چیزهایی که برای موفقیت توی کنکور لازم بود و خودم تجربهشون کردم و بودنشون برام خیلی مفید بود رو بهتون بگم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. سلام بچه ها، من آیلین هستم از دکتر مولین. امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما به صورت هفتگی یه سری ویدیوهایی رو در رابطه با مطالب مشاوره آپلود میکنیم. اگه از مخاطبای جدید دکتر مولین هستین، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو روشن کنین تا هر ویدیو که آپلود میکنیم برای شما نوتیفیکیشن بیاد و بتونین بیاین و ببینیدش. اگر از اینستاگرام هم استفاده میکنین، لطفا ما رو توی اینستاگرام هم فالو کنین. خب بریم دیگه سر اصل موضوعمون. اولین نکته که به نظر خودم خیلی مهمه و دوست دارم اول از بقیه اونا رو بهتون بگم این هستش که ببینید، شما هر هدفی رو که انتخاب کنین توی یه مسیری برای اینکه بتونین به اون هدف برسین قرار میگیرین. تو اون مسیر یه سری افرادی که هدفشون با شما یکیه با اون افراد آشنا میشین، یعنی توی یه محیطی قرار میگیریم با یه سری افراد که همتون دارین برای رسیدن به یه چیز مشخص و یکسان تلاش میکنید، یعنی افرادی که شما با اونا نشست و برخاست میکنین، باشون تعامل دارین توی روز، تایمای زیادی از روز رو، ساعتای زیادی رو با اونا میگذرونید. این که مثلا این افراد چه هدفایی دارن، اولویت های زندگیشون چیا هستش، برای چی دارن تلاش میکنن، همه اینا روی شخص شما تأثیر میذاره. یه جمله خیلی جالب هست، میگه که اگه شما میخواین بدونین که توی 3-4 سال آینده تو چه شرایطی هستین، چه پیشرفت هایی کردین، به کجا رسیدین، باید دقت کنین که الان میانگین 5 نفری که با تون صمیمی هستن با اونا دارین راجع به چیا حرف میزنین، اون افراد هدفشون چه میخوان که به کجا برسن. ببینید شما توی یه جمعی باشین که مثلا همشون مثلا ورزشکار باشن، اهدافی که دارن راجع به ورزش باشه، اصلا خود به خود متمایل به این میشین که شما هم یه رشته ورزش انتخاب کنین، حتی میتونین توش موفق هم بشین، شاید اصلا استعدادم داشته باشین توی اون زمینه، ولی اون محیط باعث میشه که اون استعداد شما شکوفا بشه. یا مثلا توی یه محیط قرار بگیرین که بیشترشون به هنر علاقه دارن، خود به خود شما هم به اون سمت کشیده میشین. یا مثلا تو مدرسه ای هستین که همشون مثلا دوست دارن جزء رشته های تاپ قبول شن توی دانشگاه های تاپ، خب طبیعتا وقتی اینو میخوام زیادم تلاش میکنن، خود به خود شما هم توی اون جو رقابتی قرار میگیرین، به اندازه اونا تلاش میکنین، سعی میکنین که مثل اونا به اون خواسته ها برسین. همیشه سعی کنین توی محیطی باشین که باعث زیاد شدن حس رقابتتون بشه، یعنی این رقابته هستش که واسه پیشرفت شما میشه. تو محیطی باشین که همشون پرتلاشن دارن و یه چیزی تلاش میکنن، این باعث میشه که شما هم هدفاتون بهتر شه، هم انگیزه بیشتری داشته باشین برای اینکه به اون خواستهاتون برسین. یا اینکه ارتباطایی که شما با بقیه افراد دارین، یعنی توی یه محیط اجتماعی قرار میگیرین با بقیه افراد یه سری ارتباط دارین، این ارتباطا باعث میشه که مثلا شما از یکی یه چیز مثبت یاد بگیرین. این ارتباطا ذهن شما رو واسطر میکنه، حتی ممکنه اهدافی که انتخاب میکنین چیزای بزرگتری باشن. میخوام یه مثال بزنم، مثلا شما فرض کن که توی دو تا جمع رو شما فرض کنین، یه جمع اینطوری هستش که مثلا شما بهترین اون جمع هستین و برای بقیه یه جورای الگو حساب میشین، خب مثلا تو این حالت بقیه ازتون چند تا چیز مثبت یاد میگیرن، تلاش میکنن که اونا رو خودشون هم داشته باشن. ولی یه حالت دیگه این هستش که شما توی یه جمعی باشین که چند تا آدمی که از حالا یه سری لحاظ بهتر از خودتون هستن رو توی اون جمع ببینید، خب این باعث میشه که شما از اون افراد دو سه تا نکته یاد بگیرین، دو سه تا چیز جدید یاد بگیرین، یا مثلا راجع به دو تا چیز جدید بحث کنین، چیزای تازه یاد بگیرین. خب این باعث میشه که اون حس رقابت شما بیشتر بشه به خاطر محیطی که توش قرار گرفتین. طرز فکر و حتی خواسته هاتون، سطح خواسته هاتون هم تغییر میکنه. حالا ممکنه باعث بشه که شما یه فرد کمالگرا باشین، برای چیزای خیلی بیشتر تلاش کنید، ولی اون چیزای مثبت، اون نکات مثبتی که بهتون میرسه خیلی بیشتر از نکات منفیش. مورد دیگه که خیلی مهمه، دانشگاهیه که اونجا دارین درس میخونید. ببینید
اگه بخوام یه مثال بزنم، من پزشکی رو به داروسازی ترجیح میدادم، یعنی علاقم به پزشکی خیلی بیشتر از علاقم به داروسازی بود. داروسازی برام توی گزینه‌های مثلا بعدی قرار داشت، یه جورایی اولویتم با پزشکی بود، دوست داشتم مثلا پزشکی رو بخونم تا اینکه داروسازی. ولی اگه من دو تا حق انتخاب داشتم با توجه به رتبه‌ام، که داروسازی یه دانشگاه خیلی خوب رو انتخاب می‌کردم یا مثلا پزشکی یه دانشگاه مثلا تیپ 2 تیپ 3، خب مطمئنا من ترجیح میدادم که با وجود اینکه علاقم به پزشکیه، ترجیح میدادم برم داروسازی اون دانشگاهی که بهتره. دلیلشو اگه بخوام با یه مثال بهتون توضیح بدم، مثلا ما بیایم دو نفر رو مقایسه کنیم، یکی توی دانشگاه آزاد میخونه، یکی توی دانشگاه شریف. خب تو دانشگاه آزاد معمولا جو دانشگاه یه جوریه که بچه ها بیشتر به فکر خوشگذرونی و تفریح و اینجور چیزان، به درس خوندن رو اینه زیاد اهمیت نمیدن، شاید مثلا حتی کلاسار هم کامل شرکت نکنن. بعد استاده وقتی میبینه دانشجو خیلی اهمیت نمیده به درس، استاده هم یکم مثلا کوتاهی میکنه. ولی مثلا یه دانشگاه مثل شریف، خب جز دانشجوهاش مثلا جز برگزیده هان، جز بهترین ها هستن. اینا هم برای آیندهشون برنامه‌ریزی دارن، میدونن که چند سال بعد به چی قراره برسن، هدفشون چی هستش، یه خواسته ای دارن، تلاششون اینه که به اون برسن. هم که درس خونترن، برنامه ریزیشون یه جوری هستش که برای اینکه بتونن به خواستهاشون برسن باید درس بخونن. یه سریاشون این مثلا اینجا هفته دانشگاه شریف خیلی بیشتره، اکثریتشون میخوان مهاجرت کنن، یعنی عموماً هدفهای جدیتری برای زندگیشون دارن، یه برنامه‌ریزی دارن که دارن طبق اون برنامه‌ریزی پیش میرن، یه سری اهداف حالا کوتاه مدت، بلند مدت، میان مدت دارن که برای ببین که به اونا برسن دارن تلاش میکنن. خب این طبیعیه که شما وقتی توی این محیط قرار میگیرین تابع این محیطه میشین، شما هم متمایل به این میشین که برای اینکه بتونیم به اون خواسته ها برسیم تلاش کنیم. یعنی یه جورایی وسعت دیدتون بیشتر میشه. شاید قبلا اصلا اون چیزی که الان مثلا اگه وارد دانشگاه شریف بشین، اون اهدافی که اونجا میخوایم بهش برسیم، قبلا اصلا اون اهداف رو نداشتین، شاید وسعتون آرزو بوده. یه مورد دیگه هم بگم، اکثر بچه های کنکوری یا اصلا غیر کنکوری ها این تصور رو دارن که بچه‌هایی که توی دانشگاه خوب کشور دارن درس میخونن، معمولا این افراد تکبودی هستن که فقط درس میخونن، به هیچی اصلا تفریح و خوشگذرونی اینا اصلا تو فازش نیستن، کلا 24 ساعتشون اینطوری میذارن که این کتاب بزنن جلوشون فقط اینو بخونن. ببینید شاید قبلا این جوه بود، مثلا شاید شما رتبه برتر 20 سال پیش رو ببینید آره اینطوری بود، ولی الان دیگه اون جوه نیست که اونایی که درس میخونن کلا از همه چی پرت باشن. الان جوه یه جوری هستش که اکثر بچه ها توی دانشگاه تاپ مولتی تسکینگ، یعنی اینکه توی هیتای مختلف رو دارن دنبال میکنن، توی چیزهای مختلف تونستن به درجه های خوبی برسن، یعنی هم دنبال علاقه شون رفتن، هم که یه چیزی رو، یه رشته رو دارن میخونن که به هر حال میدونن آیندهش خوبه، به چیزای خوبی میرسن دیگه، میدونن که مثلا آینده اون رشته که دارن میخونن مثلا یه خود ایران، حداقل خود ایران اون آینده خوبی داره، میتونن به درآمد و زندگی خوبی برسن. پس اگر احیانا جز این افراد هستین که خیلی خوشگذرونی و فان و تفریح و اینا براتون مهمه، از این نترسین که اگه وارد دانشگاه تیپ 1 بشین اونجا قراره بپوسین فقط درس بخونین. اصلا این جوه نیست که 24 ساعت فقط کتاب بخونن، اونجا هم افرادی هستن که خب یه سری هستن که آره کلا کتاب دوستن، کرم کتابم فقط دارن درس میخونن، ولی خب اونجا هم یه سری افرادی هستن که به تفریحاتشون اهمیت میدن. یعنی فرقش اینه که اینا علاوه بر اینکه دنبال تفریحات و علایقشون میرن، در کنارش برای زندگی آیندهشون هم یه برنامه جدی‌تری رو دارن دنبال میکنن. مورد بعدی اینکه اراده داشته باشین، همیشه سعی کنین قسمت پر لیوانو ببینید. ببینید وقتی شما یه چیزی رو به عنوان هدف انتخاب میکنید، خب طبیعیه که برای اینکه بهش برسیم باید تلاش کنیم. مطمئن باشین اگه هدفی که انتخاب میکنین رسیدن بهش خیلی آسونه، خب اون یه چیز ارزشمند نیست، همه میتونن بهش برسن. اینکه یه کار سخت از یه کار آسون متمایز میشه، دلیلش اینه که اون کار سخت رو انجام دادن هر کسی نمیتونه اونو انجام بده، اونو انجام دادن سخت‌تر، زمان برتره، به وقت زیادی نیاز داره، تلاش زیادی میخواد. اعتماد به نفس اینو داشته باشین که بتونین به نتیجه برسین.
خب ببینید 50% کار تلاشه، 50% بقیهش اون فاز مثبتیه که باید داشته باشیم. یعنی اون فاز مثبت هم باعث تقویت اراده میشه، هم انگیزتون میره بالا، دیگه بی‌حوصله نمیشین. ولی اگه کلن فازتون منفی باشه، به این فکر کنین که وای اگه نتیجم بد شه چی کار کنم، مطمئنم بعد گذشته یه مدتی میبینین که اصلا دیگه انگیزه قبلو نداریم برای اینکه مثلا تلاش کنین، وقت بذارین، چون مدام این فکر تو ذهنتون هست که احتمال اینکه بهش نرسین خیلی بیشتره. شما تلاش خودتون رو بکنید، انگیزتون مثبت باشه، مطمئنم به اون چیزی که تو مسیرش هستین دارین واسش تلاش میکنین میرسین. خب این ویدیو هم تموم شد. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که مطالب براتون مفید بوده باشه. اگه از این ویدیو یه چیز مثبت یاد گرفتین حتما لایکش کنین. اگر کانال ما رو سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین. ما به تک تک حمایت‌های شما نیاز داریم. تو کامنت ها برامون بنویسیم که دوست دارین ویدیوهای آینده راجع به چه موضوعی باشه. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین.